खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां हो। हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। روحم تو دیوونه شدی. تو این سن آخه کی تو این سن باردار میشه؟ تو چشمای من نگاه کن. برو به مامانت بگو تمومش کنه. من هیچی نمیفهمم. تو مامان منو میشناسی، میدونی چه واکنشی نشون میده؟ به سختی ما به هم رسیدیم. بگو تمومش کنه. این ممکن نیست روحم. این بزرگترین خوشحالی مامان و باباست. اونا دارن صاحب پسر میشن. آخه دخترها هیچ وقت نمیتونن جای پسرها رو بگیرن. اونا نمیتونن تمام عمر پیش خانواده باشن. بزرگترین اتفاق زندگیشون پسر داشتنه. اونا که برنده میشن، ولی من باختمونو جلوی چشمم میبینم. معلومه که این میشد مامان. حرف داداش روحام هم اشتباه نیست. اون وصلتو به هم میزنه. حالا ببین، اونم به خاطر شما. این چیزا رو من میدونم، اما این خانوم، این دیوون است. همینجوری قنبات میگیره و میمیره. به خاطر من این اتفاقا میفته؟ پس باشه، من خودمو از بین میبرم. نه من میمونم نه شما رو ناراحت میکنم. بعدش هم شما دوتا خوش و خورم بریم با هم زندگی کنی. خودمو خلاص میکنم. چی کار میکنی شکفته؟ دیوونه شدی؟ شما دوتا حرفمو با دقت بشنوید. اگه شما دوتا به مامانتون بی احترامی کردین یا اینکه ناراحتش کردین، دستشو میگیرم و با خودم میبرم. من تو این خونه آرامش میخوام و همینطور سلامتی مادرتون رو میخوام، وگرنه فکر کنین باباتون مرده. دخترم چتون شده ابرار؟ این وضعیتم عادیه. توی دوره حساس میشم، اما شما که باید خودتون رو کنترل کنین. من چجوری خودم رو کنترل کنم؟ این دخترها به فکر هیچی نیستن، فقط به فکر ازدواجشونن. زنداداش بتولو که خوب میشناسی، اون اگه چیزی بفهمه. چیه زنداداش بتول راه انداختین؟ مگه اون کیه؟ نکنه خداست؟ مگه زنداداش بتول بفهمه چی میشه؟ وصلتو به هم میزنه؟ خب به هم بزنه. مگه تو دنیا دیگه خواستگار نیست؟ به هر شکلی که شده من این بچه رو زنده ازت میخوام. هر طور که شده میخوام.
همه چی که طبق میلت پیش میره. تو که باید خوشحال باشی. من برای خوشحالیم باید چی کار کنم؟ تو چرا فکر میکنی اگه من پریشونم فقط به یک دلیله؟ اینجوری به نظر میرسه. از این چهره ناراحتت همه چی واضحه. تو صورتت فقط یه اسم نوشته شده. تو لطفاً برو به شوهرت برس. نیازی نیست به فکر ناراحتی من باشی. شما دوتا چه مرگتونه؟ اصلا نمیتونین همدیگر رو تحمل کنین. مشکل من نیستم. پسر عزیز زردونتونه. شما چرا یه کاری نمی کنین؟ عروسشو بگیرین. درست میشه. اما بعد اون دیگه به هیچ دردتون نمیخوره. من جشن عروسی رو زود نمیگیرم. اما تا دیروز که برای عروسیش خیلی عجله داشتی. بین گفتن و عمل کردن خیلی فرقه. اولین بار همچین پدر و مادری میبینم. خیلی جالبن. تو این سن به فکر پسردار شدنن. با وجود اینکه تو این سن مسئولیتشون خیلی زیاده. من از این پسر متنفرم. هنوز به زندگیمون نیومده، زندگیمون رو جهنم کرده. عابده لطفاً ساکت شو. من همینجوری هم سرم درد میکنه. با ساکت شدن من هیچی نمیشه، اما برای سکوت روحام اینقدر واکنش عادی نشون نده. مامان و بابا رو بیخیال. خوشحالیمون دیگه براشون مهم نیست و اهمیت نداره. اونا دارن پسردار میشن و تموم عمر کنارشونه. تو به فکر روحام باش و بهش زنگ بزن. چی بهش بگم؟ من هیچ دلیلی برای آروم کردن داداش روحامت ندارم. الان وقت دلیل نیست. تو دوستش داری مگه نه؟ زندگی بی اون سخته. پس فقط بهش بگو و بفهمونش. تو عشق دلیلی وجود نداره آبجی. تو خیلی خوب این چیزا رو میفهمی. این حرفا رو از کی یاد گرفتی؟ کسی یاد نداده. اما من چشم و گوشم رو باز نگه میدارم. زود باش، زنگ بزن. بیا باش حرف بزن، حتما منتظره. لطفاً زود بهش زنگ بزن. زود باش بگیر. از یه طرف ازدواجمون، از طرف دیگه این بچه. من نمیتونم حذف کنم. مامان چطور میتونه حذف کنه؟ اما روحام، اون چیزی که تو میخوای ممکن نیست. از اولم به خاطر این چیزا تو خونمون غوغاست. دیروز بابام خیلی عصبانی شد. مامان از دیشب هیچی نخورده. تو این وضع ناراحتی براش خوب نیست. اون نمیتونه این همه استرس داشته باشه. خب منم میخوام این استرس تموم بشه. من میدونم هر چقدر فشار الان زیاد بشه مشکلاتش هم زیاد میشه. گوش کن. من یه دوستی دارم و مامان اون یه متخصص خیلی خوبه. به من گوش کن. بذار حرفمو کامل بزنم. اون میتونه کمک کنه. تو لطفاً با مامان حرف بزن که بره پیشش. اون مامانمو میشناسه. من خوب میدونم که میتونه این مسئله رو حل کنه. مامان به هیچ عنوان پیش متخصص نمیره. خب چرا نمیخواد بره؟ به خاطر خوشحالی ما هم نمیره؟ مسئله خوشحالی ما نیست. مسئله خواسته باباست. اون داره صاحب پسر میشه. اون پسر میخواد به هر قیمتی. اگه ما خیلی بهش فشار بیاریم دست مامانو میگیره و میره. اتمام حجت کرد. آخه عمو چش شده. تو این سن اینجوری رفتار میکنه حتی فکرشم نمیکردم. اون که خودش همون موقع فهمیده بود که باید دست خاله رو بگیره و پیش دکتر بره. این روزا همه چی ممکنه. بابام همینو میگه که این روزا هر چیزی ممکنه. برای اون این مسئله کمتر از معجزه نیست. این مسئله حتما عجیبه. اما شاید پسردار شدن خیلی بیشتر از خوشحالی دخترش براش مهمه. امان از این فکرای قدیمی که دختر نمیتونه پول در بیاره برای همین پسر میخوام چون تکیه گاهه. زیاده رویه.
مطمئن باش این پسر براتون مصیبت درست میکنه. روحام، پسرم واسه خوشحالی شما حاضرم جونم بدم، اما از من کاری ساخته نیست. من شاید بیچاره ترین مادر تو این دنیا باشم. از طرفی خوشحالی دخترم، از طرف دیگه مسئله زندگی یه طفل معصوم. خداوند هیچ مادری رو تو این امتحان قرار نده. تو بگو من چی کار کنم؟ خاله چرا این حرفا رو میزنین؟ این امتحان فقط برای شما نیست. شما بهتر از من مامانم رو میشناسین. من نمیتونم فکرشو تغییر بدم. این خیلی شرایط بدیه، هم برای من و هم برای مؤمنه. لطفاً شما هم این مسئله رو درک کنین. من همه حرفاتو قبول دارم پسرم، اما مسئله مرگ و زندگی دست خود آدم نیست مگه نه؟ یه چیزی رو بدون پسرم، اگه سرنوشت این بچه تو این دنیا باشه، من نمیتونم سرنوشتش رو تغییر بدم. خاله که تصمیمش اعلام کرد. تو فقط الان دعا کن که سرنوشت این بچه با سرنوشت ما گره نخوره، وگرنه من تو رو از دست میدم. در مورد اون دختر زیادی واکنش نشون نمیدی؟ مگه چقدر به عروسی مونده که برای عقد اینقدر عجله داری؟ من که فکر میکنم این برنامه اوناست، همون طرز فکر قدیمی. ماما شما چه مشکلی دارین؟ بدون شک چند وقت بعد عروسی میکنی و من برای عروسی عجله‌ای ندارم. چون مشکل هست. برای اونا برگزار کردن مراسم عروسی خیلی سخته و تو با مراسم عقد میخوای هزینه‌های اونا رو چند برابر کنی. به طور فکر میکنم که شاید عروس آینده‌مون این روزا به پسرمون خیلی محل نمیده، برای همین عجله داره. درسته؟ درست میگم؟ نه بابا، موضوع این نیست. خب راستش من میخوام برای ادامه تحصیل خودم و مؤمن ویزای خارج بگیرم، برای همین عقد کردنمون خیلی مهمه. اوه، پس آقا حسابی برنامه ریزی کردن. من بهتون گفته بودم که اون دختر و خانواده‌اش از حدس منم خیلی زرنگ ترن. بگو ببینم دیگه چه راه حلی برای عجله کردن واسه عقد بهت یاد دادن؟ نه اصلا اینطوری نیست. از این زاویه نگاه کن که 2 بار جشن میتونی برای پسرت بگیری، مگه نه؟ تا حالا شده تصمیمی رو با دقت گرفته باشی؟ جبار پشت خطه. حرفم با تو یکی تموم نشده. الو؟ خیلی خوب، حالا بگو چرا میخوای عقد کنی؟ این حرفا رو برای حمایت از تو جلوی مامانت گفتم. حالا راستشو بگو. چی بگم بابا؟ خاله شکفته
خاله شکفته چی؟ خاله شکفته بار داره. چی؟ من انتظار همچین حماقتی از تو نداشتم ابرار. برادر من، تو الان داری دخترتو عروس میکنی. از اون طرف خانومت دوباره بچه دار میشه. یه خورده از خدا بترس آقا. خیلی هم با افتخار میگی که من دارم صاحب پسر میشم، اونم تو این سن. خب من باید چی کار کنم؟ اگه تو این سن خداوند لطفشو بهم مرحمت کرده، پس من چطوری میتونم ناشکری کنم؟ ببین داداشم، کاش خدا و موقع لطفشو بهت مرحمت میکرد که شما تو سن بچه بزرگ کردن بودین. تو این سن اون بیچاره رو به مشکل انداختی. ببین، ازدواج دختر مسئولیت بزرگیه. اون بیچاره الان چیکار کنه؟ مردم کلی حرف میزنن. حالا این حرفا رو ول کن. اینو بگو که ما عروسی روحام و مؤمنه رو بعد از زایمان شکفته میتونیم برگزار کنیم؟ تو واقعا عقلت از دست دادی. من میخوام که همین روزا عروسیشون برگزار بشه. تو زن منو نمیشناسی. فردا 1000 جور مانع ایجاد میکنه. زن داداش بتولو ول کن. خودت میدونی که اون میتونه از هر کاری یه کوه بسازه. من باید حواسم به زنم باشه، نه؟ دکتر بهش استراحت مطلق توصیه کرده. فشار خونش هم بالا میره. بعد من با این وضعش چطور میتونم بگم که کارای عروسی رو پیش ببره؟ ممکنه خیلی براش خطرناک باشه. تو میتونی حرفای منو بفهمی؟ خیلی هم خوب میفهمم. اون تویی که عقلت از دست دادی. ببین، روحم میخواد که زودتر عقد بشه. وقتی اوضاع خوب شد عروسی رو موقع برگزار میکنیم. حداقل الان که عقد بشه. راست میگی. عقدشون مشکلی نداره. خب هر وقت تو بگی. داداش، پسرت که فهمیده تر از تو در اومده. خدا رو شکر که تو هم سر عقل اومده. گاهی اوقات نمیدونم عقلت کجا میره. 2 ساعته دارم همین حرفو میزنم. بریم. از دستت. من دفعه قبلی هم بهتون گفتم که بارداری شکفته عادی نیست. من از روز اول تلاش میکنم که هورمون استرسشو عادی کنم، اما نمیدونم ایشون چه مشکلی دارن و چه استرسی دارن. خانم دکتر، من که خیلی مواظبشونم. به نظر من شاید به خاطر عروسی دخترمون انقدر نگرانی داره. توصیه من اینه که عروسی رو عقب بندازین لطفا، چون شرایطشون حساسه. من نمیتونم داروهای قوی بهشون بدم. اثرات منفی داره. ممکنه بچه‌تون تو خطر بیفته، مامانم تو خطر میفته. فعلا من به ایشون داروهای سبک میدم. شما اونو بهش بدین. همه خانواده باید حواسشون باشه. ایشون به مراقبت شما و خانواده‌تون نیاز داره. چشم خانم دکتر، خیلی ممنونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا. بیا دیگه. زود باش بریم. یواشتر برو. چی گفته؟ تو بشین، من الان میام. یواشتر، داریم میریم دیگه. فکر کنم که زن داداش بتول ما رو دید. من با این بس نمیتونم جلوش برم. شما لطفاً زود منو از اینجا ببرین. خیلی خوب، الان میریم. تو یه لحظه اینجا بشین و نفس بکش. یه جوری رفتار میکنی انگار به جای زن داداش بتول روح دیدی. تو از ترس زن داداش این شهر رو ول میکنی؟
به من باشه که این دنیا رو ول میکنم. نمیدونم مادر و دختر چرا کمر به همت اذیت کردن من بستن. بریم. خب من فعلا باید معاینه‌شون کنم. با من بیاین. قبلا هم توصیه کرده بودم دکتر زیا رو ببینین. الان چند تا آزمایش می نویسم، پس لطفاً آزمایش رو انجام بدین. به نظرم مامان تو عروسی باید این ساریو بپوشه. هم طرحهای قشنگی داره هم راحته. ببین با این وضع مامان نمیتونه ساری بپوشه. چرا میخوای خودمونو مسخره کنی؟ چرا؟ مگه مامان چشه؟ حتی الان بیشتر از قبل ضعیف شده. این ساری حتما بهش میاد. من نمیدونم، خودت میدونی. سکوت شما دوتا منو به داد و فریاد مجبور میکنه. چرا شما دوتا با من اینجوری رفتار میکنین؟ نمیفهمم چرا منو مثل یه مجرم تنبیه میکنین. آخه کجایی دوست داشتن من کم شده که شما احترامتون برای من کم شده؟ نه مامان، اصلا اینطوری نیست. تو محبت شما هیچ کم بودی نیست. احترامی هم که بهتون میذاریم کم نشده. فقط یه فاصله‌ای به وجود اومده که نمیدونیم باهاتون چه حرفی بزنیم. من حتی نمیخوام این عقد برگزار بشه به هیچ وجه. شما باید تو این وضع استراحت کنین، ولی شما به خاطر من اینجا ناراحت نشستین. منم همینو میخوام که تو زودتر عقد کنی. تو سر و سامون بگیری دل منم آروم میگیره عزیزم. زند و داشت بتول زنگ زده بود. اونا فردا شب ما رو تو خونهشون شام دعوت کردن. مخصوصا خیلی تاکید کرد که تو هم بیای عزیزم. همه رو دعوت کرده؟ یعنی حتی من شما رو هم دعوت کرده؟ آره شام خانوادگی. پس معلومه همه رو دعوت کرده. من نتونستم مخالفت کنم. هرچی بشه میبینیم دیگه. مامان شما همون لباس سبز مخملیتون رو بپوشین. اون شالش بزرگه و پارچش هم جوریه که معلوم نمیشه. دقیقاً 20 سال قبل وقتی شما دوتا رو تو آغوشم گرفتم، اون حس اونقدر عجیب بود که منو برای همیشه قوی ساخت. اما عزیزای دلم، مادر دختر شدن به این راحتی نیست. 1000 جور حرف باید بشنوی.
حالا کافیه یکی حرف بزنه. اگه دهنشو نبستم بعد ازش میپرسم بگو ببینم اون چه کاریه که پسر میتونه و دختر نمیتونه انجام بده. مامان، امروز براتون غذایی که دوست دارین درست میکنم. راستی شما غذای خاصی هست که دلتون بخواد؟ نه دخترم، من دلم غذای خاصی نمیخواد. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. راستش داداش روحام، من پیشتون تسلیمم. برای ادامه تحصیل کجا میرین؟ تو نمیتونی ساکت بمونی نه؟ خانم ما هنر مهمونی راه انداختن رو خوب بلده. راستش به نظر من که الان کم کم دلش نرم شده. اما یه تدارکات این دفعه خودش گرفته. به خاطر خوشحالی پسرش هر کاری میکنه. کاملا درست گفتی. من به خاطر خوشحالی پسرم هر کاری میکنم، اما دروغ ابرار و شگفته رو به هیچ وجه نمیتونم تحمل کنم. چه دروغی؟ حالا فهمیدم. یعنی شما همتون از قبل اینو میدونستین؟ که توی خانواده عروسمون یه عضو جدید قراره به زودی اضافه بشه؟ آفرین آقا عرفان، عالیه. میدونی راستش شما راز دوستتون رو خیلی خوب نگه داشتین و برای این باید بهتون مدال راز نگهداری داد. و اما تو چه گفته؟ این مسئله اگه ننگین نبود پس تو چرا ازم پنهون کردی؟ جواب بده. مامان لطفاً، اینا مهمونن. تو یکی اصلا حرف نزن روحام. این که تو خونه من به چه مهمونای احترام بذارم به خودم مربوطه، نه تو. من همیشه احترام گذاشتم، امروزم همین کارو میکنم. کافیه زنده داشت. شما ما رو دعوت کردین، خیلی هم خوب پذیرایی کردین. اینا همیشه یادم میمونه. مسئله یکی دیگر رو به نمایش میکشین و از اون خوشحال میشین. این مشکل روانی نیست، پس چیه؟ شما همیشه این مشکل رو داشتین. بریم شکفته. وایسا ابرار، بذار من بهت بفهمونم مریض روانی اینجا کیه. تو سن ازدواج دخترها شما تصمیم گرفتین که بچه دار بشین. آدمای عادی این کارو نمی کنن. پسر خواستن، اونم در هر صورتی. این طرز فکر مزخرف فقط تو ذهن آدمای بی فکره. دیگه کافیه. همه چیو میدونستم. آره، تو که همیشه همه چیو میدونی. تو باعث شدی این خونواده حقیر بیان و کنار خونوادمون قرار بگیرن. مردم چی میگن؟ مردم چی میگن آقا عرفان؟ تو خونواده نجیب آیا اینجور اتفاقا ممکنه؟ همه به هم میگن که مادرزن روحام داره بچه دار میشه. اوف، باور نکردنیه. هر کاری یه زمان مناسب داره. حتی تصورشم برام تعجب که نه، وحشتناکه. زن داداش بتول، من میخواستم بهتون بگم اما شجاعتشو نداشتم.
عصبانیت شما کاملا بجاست. عصبانیتم حتما بجاست، اما به نظرم این بچه اصلا بچه تو نیست، چون تو وجودش کلا انکار کردی و تو میخواستی که وصلت دخترت به هم نخوره. راستش خیلی عاقلی شکفته. مامان لطفاً بس کنین. چی میگین؟ من میدونستم که خاله بارداره. چرا دارین سرزنشش میکنین؟ همه میدونستم، فقط من نمیدونستم. اگه تو اینقدر عاقلی پس هیچ وقت با این خانواده حقیر وصلت نمیکردی. قبل انتخابت به این فکر میکردی که تو جایگاهت کجاست. دیگه بس کنین خاله. حال مامانم داره بد میشه، لطفاً ساکت باشی. زودتر زنگ بزنین آمبولانس و این مصیبت از اینجا دور کنین. بشین. اگه با یه خانواده خوب وصلت میکردیم الان این چیزا رو نمیدیدیم. شما به من گوش بدین. این که چقدر با ادب و احترام هستین و خیلی خوب دیدم و جواب این بی‌ادبیتون رو باید پس بدین. اگه مامانم چیزیش بشه اون وقت من شما رو زنده نمیذارم. ساکت شو عابده. نمیتونی با مامانم اینجوری حرف بزنی. چرا؟ مامان شما شخصیت داره ولی مامان من شخصیت نداره. ما فقط باید بشنویم و تحمل کنیم. نه داداش روحام، هر کی همون جور که هست باید باش همون جور رفتار کرد. دیگه نشنوم بهش داداش بگی. دختر جون، روحام اصلا داداش تو نیست. جایگاه تو فراموش نکن. محض رضای خدا ساکت بشی. یکی به آمبولانس زنگ بزنه. خواهش میکنم. مامانم حالش بده. زود باشی. الان درست میشه. زود باش برو به آمبولانس زنگ بزن. مامان حالت چطوره؟ مامان. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. معذرت میخوام. الو دکتر مینا، مشکلی پیش اومده؟ ببخشید که مزاحمتون میشم، اما حال مریضتون خانم ابرار اصلا خوب نیست. دردشون پیش از موعد شروع شده و احتمال به دنیا آمدن بچه خیلی زیاده. اوه، همونی شد که میترسیدم. شما یه کاری کنین، اونو به اتاق عمل ببرین و لطفاً فشار خونش هم چک کنین. باشه؟ من خودمو تا چند لحظه دیگه به اونجا میرسونم. باشه. معذرت میخوام. دکتر، حال مامانم چطور؟ باید خیلی زود عملش کنیم. خونریزی شدیدی داره. شما هم لطفاً خون تهیه کنید. چشم، ممنون. این چی داشت میگفت آبجی؟ مامان که تازه 7 ماهش بود. پس این الان چی گفت؟ شاید قبل از وقتش میخواد به دنیا بیاد. قبل از وقت؟ خب دکتر سفارش کرده بود که مامان استراحت مطلق کنه، اما ما اصلا مراقبش نبودیم. ما بده خدای من. اینا همش تقصیر خاله بتوله. آخه چطور میتونه اینقدر بیرحم باشه؟ من حتی از قیافشم متنفرم. حال خاله چطوره؟ دکتر چی گفت؟ گفت که به خون نیاز داره. بابا رفته خون بده، اما من نمیدونم چه اتفاقی میفته. نمیدونم باید چی کار کنم. باشه آروم باش. ما در این مورد قبلا حرف زدیم. فکر کنم تولد بچه تو 7 ماهگی هم عادی باشه. عابده من معذرت میخوام، یهویی عصبانی شدم. بهتره شما دعا کنید. عابده لطفاً ساکت باش. زایمان زودرس برای مادر و بچه میتونه خطرناک باشه. شما چرا این حرفا به من میزنین؟ اینا همه میدونن که زایمان توی این سن خطرناکه. بس میدونه. خب چه نیازی بود اونا رو به خونه دعوت کنی و بهشون بی احترامی کنی؟ نمیفهمم چرا انقدر از اون زن و شوهر متنفری. تقصیر اونا اینه که پدر و مادر دختری هن که پسرتون رو دوستش داره؟ این مشکل کوچیکی نیست عرفان جان. اونا با این کارشون از معصومیت و سادگی پسرم سوء استفاده کردن.
این که من از این موضوع بیخبر بودم و به هم توهین شدم به کنار، ولی هدف شما از پنهون کردن این موضوع رو اصلا نمیفهمم. از کاکو ساختن یه موضوع رو باید از تا یاد گرفت. تا اونا رو تنبیه کردی و مادرشون رو به تخت عمل فرستادی، حالا چی میخوای؟ چی نیاز داری؟ در ضمن تو این سن بچه دار شدن اونقدرم غیر عادی نیست که این موضوع بزرگ کردی. من بزرگ کردم؟ به من باشی که اونا رو از شهرم مینداختم بیرون. من تو تمام زندگی خودم آدمی به دروغگویی یا حقارت ابران ندیده بودم. خدا رو شکر که قبل از عقد روحام همه چی رو فهمیدم. واقعا که عرفان، شما چرا این موضوع رو از من پنهان کردین؟ شکفته خیلی زیاد خونریزی داره. ما به خون بیشتری نیاز داریم. لطفا شما تهیه‌اش کنین. من نمیتونم خونریزیشو دکتر، فشار خون بیمار خیلی بالا رفته. باید چیکار کنیم؟ لطفا هر چه زودتر خون تهیه کنین. مامان، آبجی اینا چی گفتن؟ آروم باش. به دکتر هاشم زنگ بزن. نافتوره گردنش پیچیده. آنتی بیوتیک هم حاضر کن. نبضش دقیقاً چند میزنه؟ 75. شکفته تو چی کار کردی؟ کجا رفتی؟ مامان کفته مامان خاطر خوشحالی خواسته من، حتی جونتم دادی. شکفته مامان، حق نداری بهش دست بزنی. لطفاً داداش روحام، ما رو به حال خودمون بذاریم. ما رو ببخشین و از پیشمون بریم. شما ناراحتی ما رو درک نمی کنین. اگه من واقعیت رو بگم، اون وقت شما فکر میکنین که دارم از حدم میگذرم. برای همین از اینجا برین و ما رو به حال خودمون بذاریم. من ناراحتی شما رو درک میکنم. نمیدونم چرا نمیفهمیم. ما نمیخوایم بفهمیم. هیچی رو نمیخوایم بفهمیم. پس لطفاً از اینجا برو. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ।
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.